این گپ 1570 سال قبل است، زمانی که بالای امپراتوری روم چندین قبیله بربری ها حمله کردند. بربری ها و هانس ها بالای چندین شهر امپراتوری روم حمله کرده و قسمت زیاد شهرها را تباه کردند. مردمی که در آنجا زندگی می کردند برای نجات جان خود می خواستند فرار کنند، اما به کدام طرف؟ یک طرف آن دریای ادریاتیک و طرف دیگر دریای تیرینیان مانع راه آنها بود. آنها فقط یک راه داشتند و آن هم دویدن به طرف جزیره هایی که نزدیک دریا هستند بود. بعد از رسیدن به آنجا زندگی آنها خونجات یافت، اما مشکل جدید این بود که خاک این جزیره خیلی نرم بود که حتی انسان هم نمی توانست بالای آن استاده شود. اما با وجود همه این مشکلات، آنها نه فقط محل برای زندگی خود ساختند، بلکه یک به یک شاهکارهای مهندسی دیگر را از جمله ساختمانها، کانالها و حتی پل نیز ساختند. این همان شهری است که امروز دنیا آن را به نام ونیس میشناسد. با وجود این که در اینجا نه سرک ها بود، نه زمین بود و نه هم آب آشامیدنی پاک، اما باز هم ونیسی ها این شهر را یک شهر قدرتمند ساختند. لیکن این چطور امکان داره جزیره که یک وقت استاد شدن بالای زمین آن ناممکن بود، چطور اینقدر ساختمان های قدرتمند بالای آن استاد است و هو هم تقریبا از 1000 سال قبل. یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. دوستان، مردمی که شهرهای روم را رها کرده بودند و به اینجا آمده بودند هیچ محل بود و باش در اینجا نداشتند. زمین اینجا تا حد نرم بود که هر چیز را بالای آن میگذاشتند به داخل فرو میرفت. در آن زمان بعضی ها مشوره دادند که دوباره به طرف ساحل بروند، اما دوباره رفتن به معنای مرگ بود. بربری ها و هنز ها از قبیله های کوچ مانند اروپای شمالی بودند. آنها از ضعیفی امپراتوری روم استفاده کرده و به اینجا حمله کردند. فکر کنید حالات تا حد خراب بود که این مردم زندگی در این جزیره نرم را به قصرهای خود ترجیح دادند. از ساحل 5 کیلومتر دور در حدود 250 جزیره کوچک وجود داشت، اما همه اینها همان مشکل مشترک را داشتند. در این زمان یکی از مهاجرین در زمین فرو می رفت. او برای نجات جان خود دنده قایق خود را به زمین می زد که بعد از چندین فوت رفتن زیر زمین کاملا سخت شد. همین یک کار کوچک برای اینها یک راه حل بزرگ برای مشکلاتشان را نشان داد. از اینجا چندین کیلومتر دور، جایی که امروز کرواسی قرار دارد، از آنجا بدنه درختان را بریده و به این جزیره آوردند. این بدنها را در زمین فرو کرده و کوبیدند. تقریبا 5 متر در زمین فرو رفته این چوبها در زمین قفل می شدند. اینها را نزدیک همدیگر فرو می کردند تا یک پلتفرم قوی بسازند. بعد از این که ستونها در زمین فرو رفتند، قسمت بالای آن را بریده و بالای آن تخته های چوبی گذاشتند تا تعادلشان برابر شود. برای بلند ساختن این تهدابها از سطح بر، در بالای اینها بلوک های مخصوص سنگ آهک را گذاشتند. بالا سنگ های بزرگ و در پایین ستون های 5 متری عمیق برای یک تهداب قوی کافی بود. ستون هایی که در زیر آب بودند بعد از فشار سنگ ها به هم نزدیک شدند و حتی جای برای هوا هم در بینشان نماند. همین یکی از دلایل است که این ستون ها از 1000 سال قبل تا امروز وزن این همه ساختمان ها را بالای خود گرفته است. قبل از این که به ادامه ویدیو بپردازیم، اگر تازه به کانال ما پیوستید، کانال ما را سابسکرایب کرده و ویدیو را لایک نمایید. حال می رویم به ادامه ویدیو. بعد از این که تهداب را گذاشتند، شروع به ساخت خانه ها بر بالای اینها کردند. در اول ونیسی ها خانه های از چوب ساختند، اما در زمان پخت و پز در آنها آتش سوزی رخ میداد که بعدها شروع به استفاده از سنگ و خشت کردند. برای اینکه ساختمان ها سبک باشند، خانه ها را از 3 منزل زیادتر نمی ساختند. در بین خشت ها از یک نوع سمنت مخصوص که از پودر سنگ آهک ساخته شده بود استفاده کردند تا در پهلوی این که دیوارها قوی باشند، انعطاف پذیر نیست باشند. کف و دیوارهای داخل را از تخته های چوبی ساختند که توسط یک میله آهنی از بیرون محکم شدند. این ابتکار در بین ونیسی ها خیلی مشهور شد که رفته رفته تمام جزیره را از همین قسم خانه ها گرفت. به طور عادی شهرها به طرف بیرون لنگر می اندازند، اما شهر ونیس به طرف داخل لنگر انداخته است. در اوایل برای رفتن از یک جزیره به جزیره دیگر از کشتی ها استفاده می شد، اما رفته رفته بعد از زیاد شدن آبادی ها در اینجا این فاصله ها کوچک و کوچکتر شد. حال در بعض جاها اگر آب کم باشد می توانیم با اسب هم برویم. بعد از این که این ساختمان ها ساخته شد، مشکل اساسی آن وصل کردن این جزیره ها به یکدیگر بود. این جزیره ها تا 500 سال اول با همدیگر وصل نبودند، اما زمانی که آبادی زیاد شد و تجارت رونق یافت، مرکز تجارت اینجا که به نام ریالتو یاد می شود برای ساخت یک پل چوبی اقدام کرد. این پل را به نام پونتون بریج یاد می کنند. این پل که در بالای موجهای دریا ساخته شد، راه را برای رسیدن به ریالتو آسان ساخت.
اما چون این پل در بالای موجهای دریا بود خیلی می لرزید. حتی بعض وقتها مردم از آن به دریا می افتادند. بعدها در اینجا یک پل چوبی دائمی ساختند، اما در سال 1310 در زمان شورش ها با آتش کشیده شد. بعد از به آتش کشیده شدن هم به مدت 134 سال دیگر هم قوی ایستاد، اما بالاخره در سال 1444 به خاطر اضافه بار سقوط کرد. بالاخره برای وصل کردن ریالتو برای اولین بار در ونیز اراده ساخت پل سنگی کردند. برای ساخت این پل از همان روش قدیمی که برای ساخت هزاران خانه از آن استفاده کرده بودند کمک گرفتند. در حدود 12,000 ستون را نزدیک به هم در دریا فرو کردند و در بالای آن پل قوسی شکل سنگی که اضافه تر از 10,000 تن وزن داشت گذاشتند. این پل تا حد نتیجه خوب داد که در تمام ونیز از همین قسم پل ها ساخته شد. این پل تا امروز به همان قدرت سابقه هجوم مردم را برداشت می کند. توسط همین پل ها جزیره ها به یکدیگر خیلی آسان وصل شدند. در بین شهر ونیز هیچ سرک وجود ندارد، فقط همین کانال ها وجود دارند که از یک منطقه به منطقه دیگر می روند. یک فایده عمده این کانال ها به شهر ونیز این است که می توان در زودترین فرصت در هر کنج ونیز وسایل ضروری را رساند. در شهرهای دیگر در آن زمان پیاده رو و راه عبور اسب یکی بود که خیلی ازدحام را به وجود می آورد، اما ونیز از همه اینها متفاوت بود. اینجا راه پیاده رو و راه کشتی ها کاملا جدا است و فایده بزرگش این است که بسیار با آسانی توسط کانال ها هر وقت هر کسی می تواند به خانه خود برسد. رفته رفته شهر ونیز یک شهر قدرتمند و ثروتمند در اروپا گردید که دلیل عمده آن موقعیت استراتژیک آن است. اگر به نقشه دقت کنید این دریای آدریاتیک است که در اینجاش ونیز موقعیت دارد. این دریا به دریای مدیترانه وصل می شود که دریای مدیترانه آفریقا، اروپا و خاور میانه را با هم وصل می سازد. امروز هم آسانترین و ارزانترین راه برای انتقال اموال از طریق دریا به حساب می آید. یعنی از خاور میانه و اروپای شرقی برای رسیدن به اروپای غربی، جایی که ایتالیا، اتریش، هنگری، جرمنی و فرانسه قرار دارد، کشتی ها با آسانی تا آخر دریای آدریاتیک می رفتند، جایی که امروز ونیز قرار دارد. بیشک که اروپای شرقی با غربی از طریق زمین وصل است، اما در آن زمان تنها راه ترانسپورتی از طریق دریا بود. به همین خاطر از دریای سیاه و دریای مدیترانه تا دریای آدریاتیک تمام اموال از طریق کشتی ها انتقال داده می شد. چون در اینجا رفت آمد کشتی های باری زیاد بود، پس برای انتقال اموال از اروپای غربی به اروپای شرقی کشتی های ارزان از ونیز پیدا می شدند، چون که دوباره باید خالی برمی گشتند. بر اثر همین تجارت ها ونیزی ها خیلی پولدار شدند. مردم شهرهای دیگر اینها را دیده در همین مناطق ساکن شدند که رفته رفته آبادی خیلی زیاد شد. این همان زمانی بود که تقاضای زیاد با آب آشامیدنی پیدا شد. بیشک که 4 طرف ونیز را آب گرفته، اما این آب شور دریا است که برای نوشیدن نیست. در نبود چشمه های طبیعی و دریاچه های کوچک اینجا آب تازه جمع نمی شد. آنها توسط کشتی ها و در تبله های بزرگ آب را به مردم می رسانند. اما زمانی که نفوس ونیز به 170,000 نفر رسید، مردم به قلت آب مواجه شدند. در این موقعیت مهندسان ونیز باید یک بار دیگر از مغز خود استفاده می کردند و کار می کردند که تمام این مردم هر زمان آب داشته باشند که نشود تمام تجارت ضربه بخورد. در ونیز بعض جزیره ها هستند که هیچ آبادی در آن صورت نگرفته بود، پس در آنجا رفته چاهای عمیق برای جمع شدن آب کندند. بعداً دیوارهایش را توسط خاک و خشت ضد آب ساختند. اگر شما فکر میکنید که آب باران در اینجا به همین قسم جمع می شود، این قسم نیست، چون مغز ونیزی ها خیلی پیشرفته بود. در پهلوی چاها چقوری های دیگر ساختند که در آن سنگ و ریگ انداخته و در بالای آن موزاییک گذاشتند. سطح آن را خیلی ساده ساختند. در بالای این سطح سوراخ ها کشیدند تا آب باران از آن طریق داخل شود. زمانی که این آب از سنگ و ریگ می گذشت، در داخل چاه به آب فیلتر شدگی تبدیل می شد. این یک طریقه طبیعی فیلتر کردن آب است. زمانی که آب از کوه ها به طرف پایین می آید، با برخورد به سنگ ها و منرال ها به آب نوشیدن و پاک تبدیل می شود. این سیستم فیلتر کردن و جمع کردن آب ونیزی ها به همین طریق ادامه داشت. لیکن سوال اینجاست که از این سوراخ های کوچک و از آب باران چقدر آب در این چاه ها جمع می شد. برای زیاد کردن آن در 4 اطراف در بالای خانه ها پایپ های گذاشتند که آب باران را مستقیم به فیلترها می رساند. همچنان سطح زمین را نیز بزرگتر ساختند تا آب زیاد ذخیره شود. رفته رفته به همین قسم اضافه تر از 600 چاه خرد و بزرگ ساخته شد. هر 10 و یا 12 خانه یک چاه را شریکی استفاده می کردند. با این کار ونیزی ها
یک بار دیگر برای نجات شهر خود یک راه حل خوب ساختند. اما تا هنوز یک مسئله بزرگ باقی مانده بود: فاضلاب. به صورت نرمال در شهرها پایپ های زیرزمینی فاضلاب نصب میکنند که فاضلاب را از شهر دور برده و به دریا میندازند. لیکن در ونیز زمین نیست، پس لاین های فاضلاب را در کجا وصل کنند؟ تا حال ونیزی ها کثافات خود را به دریا مینداختند، اما پیشری خانی کسی که دریا نبود او کثافات خود را در روی پیاده روها مینداخت که زیادتر وقتها این پیاده روها را بوی بد سر می گرفت. در قرن 16 ونیزی ها نلهای کوچک برای خارج کردن فاضلاب از خانه های خود ساختند. این نلها را از سطح دریا کم بلندتر ساختند که آبهای این نلها در همان لحظه به دریا می افتاد، اما مواد زائد جامد در همانجا باقی می ماند. اما زمانی که وقت آبخیزی می شد، آب دریا بلند شده و داخل نلها می رفت و مواد زائد را بیرون می کرد. در دریاها روز 2 بار آبخیزی صورت می گرفت. به همین خاطر روزانه 2 بار آب دریا به داخل نلها رفته و آن را پاک می کرد. این چنین تنها نلهای خانه‌هانی بلکه تمام نلهای شهر ونیز پاک می شد و چون این آب دریا هست منحیز ضد عفونی کننده نیز کار می کند. تا امروز در شهر ونیز از همین سیستم فاضلاب استفاده می شود. به صورت حیرت انگیز با کمک مهندسی 1000 سال قبل که شهر ونیز ساخته شده است، این شهر تا امروز همان قسم استاد است. تهداب ساختمان‌ها، کانال‌ها، پل‌ها و سیستم فاضلاب همین‌ها از جمله شاهکارهای مهندسی ونیز هست. باید برایتان گفت که شهر ونیز آهسته آهسته در زمین فرو می‌رود. این یک پروسه طبیعی است که همه ساله این شهر 1 الی 2 میلیمتر در زمین فرو می‌رود. ونیز تنها شهر دنیا است که نه در آنجا موتر است و نه هم موتورسایکل. همه ساله در این شهر سیل می‌آید که به نام اکوا التا یاد می‌شود. در سردی‌ها آب تا حد زیاد می‌شود که اکثرا پیاده روها را پت میکنند. همه ساله 6 میلیون نفر از این شهر دیدن میکنند، اما نفوس این شهر از 50,000 نفر هم کم است. خیلی ممنون که تا این دم با ما همراه بودید. امیدوار هستیم که این ویدیو نیز مورد پسندتان قرار گرفته باشد. ویدیو را لایک نموده و با دوستان خود شریک سازید. در یک ویدیو جالب دیگر میبینیم.